ساقی بیا که یار ز رخ پرده برگره، ساقی بیا که یار ز رخ پرده برگرفت، کار چراغ خلوتیان باز در گرفت، آن شمع سرگرفته دگر چهره برفروخت، وین پیر سال خورده جوانی ز سر گرفت، آن عشوه داد عشق که مفتی ز ره برفت، وان لطف کرد دوست که دشمن حذر گرفت، بار غمی که خاطر ما خسته کرده بود عیسی دمی خدا بفرستاد و برگرفت، زنهار از آن عبارت شیرین دلفریب، گویی که پسته تو سخن در شکر گرفت، هر سرو قد که بر مه و خور حسن می فروخت، چون تو در آمدی پی کاری دگر گرفت، زین قصه هفت گنبد افلاک پرصداست، کوته نظر ببین که سخن مختصر گرفت، کوته نظر ببین که سخن مختصر گرفت. خطبه زینب کبری سلام الله علیها در مجلس یزید قسمت اول. پس از آن که در مجلس یزید امام سجاد علیه السلام با سخنان خود یزید رو در هم کوبید و او رو رسوا کرد و پس از اعتراضهایی که از طرف یهودیان و نصرانیان و حتی برخی از آل مروان به او شد، سکوتی مجلس رو فرا گرفت و یزید که در میدان سخن هم خود رو شکست خورده می دید، برای آن که فضای ایجاد شده در مجلس رو تغییر بده رو به جمعیت کرد و گفت: این سر که امروز در برابر من میبینید به من فخر میفروخت، میگفت پدرم برتر از پدر یزید و جدم بهتر از جد یزید و مادرم والاتر از مادر او و خودم از یزید بهتر هستم. اما در جواب این که می گفت پدرش علی از پدرم معاویه برتر بوده، باید بدانید که پدرم معاویه حجت را بر علی تمام کرد و خداوند هم پدر مرا بر پدر او پیروزی داد. اما این که می گفت مادرش از مادر من بهتر بوده، به جانم قسم که حق با او بود و به راستی فاطمه زهرا از مادر من بهتر و والاتر بود. و این که می گفت جدش از جد من بهتر است، این را همه می دانند که هیچ کس نیست که به خدا و روز معاد ایمان داشته باشد و محمد را از همه مردمان بهتر نداند. اما این که می گفت من از یزید برترم، گویا این آیه را نخوانده بود که خداوند می گوید قل اللهم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء و تنزع الملک ممن تشاء و تعز من تشاء و تذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. با خواندن این آیه یزید که تصور می کرد برهان محکمی در سخنان خود آورده، دوباره سبکسری آغاز کرد و بلند شد و با گستاخی و بیشرمی بلند بلند شروع کرد به خواندن اشعار و دوباره چوب خیزران را برداشت و پی در پی به سر مقدس ابا عبدالله علیه السلام جسارت کرد. نوشته اند یزید چوب می زد و این اشعار را می خواند: یا حسنهو یلمع بالیدینی یلمع فی التست من اللجینی
که انما خف به وردتینی کیفر ایت الزرب یا حسینی شفیت قلبی من دم الحسینی اخذت ساری و قضیت دینی یا لیت من شاهد فی الحنینی یرون فعل الیوم بالحسینی. یعنی ای سری که زیبایی او در تشت و در دستان من می درخشد، مردم گونه هایش را ببینید گویی با دو گل سرخ زینت شده اند. ای حسین، ضربت شمشیر مرا چگونه دیدی؟ وای که من دلم را از خون حسین شفا دادم و انتقام اجدادم را از او گرفتم و دین خود را به پدرانم ادا کردم. ای کاش کسانی که در جنگ حنین حاضر بودند امروز بودند و می دیدند که من با سر حسین چه کردم. در میان آن هیاهویی که یزید در مجلس به راه انداخته بود و دیوانوار با خنده های مستانه شعر می‌خواند و با تمسخر به سر مقدس ابا عبدالله علیه السلام جسارت می‌کرد، ناگهان از گوشه مجلس صدایی ملکوتی بلند شد و همه نگاه‌ها را به طرف خودش برگرداند. صدا آنچنان بود که گویی آذرخشی درخشیدن گرفته و طوفان و گردبادی به راه انداخته. کسانی که امیر مؤمنان علی علیه السلام رو دیده بودند گمان کردند علی در مجلس حاضر شده و خطبه می خواند. یزید یک لحظه ساکت شد و به همراه جمعیت رو کرد به طرف صاحب صدا و دید در میان زنان و کودکان اسیر زنی بلند بالا و پرجلال ایستاده و با صدایی رسا و کلماتی بلیغ سخن میگوید. بانوی با فر و شکوه زینب کبرا سلام الله علیها بود که با بیانی فصیح و بلیغ و با وقار و شکوهی الهی بانگ برداشت و گفت: بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی رسوله و آله اجمعین. صدق الله سبحانه کذالک یقول ثم کان عاقبت الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات الله و کانوا بها یستهزئون. خدا را سپاس که پروردگار جهانیان است و درود و سلام بر سرور پیامبران محمد مصطفی صلی الله علیه و آله. راست گفت خدای بلند مرتبه که فرمود: پایان کار زشت کاران و نهایت بدکاری ایشان آن است که آیات خدا را تکذیب کردند و آن را به بازی و مسخره گرفتند. آنگاه زینب کبرا سلام الله علیها رو به یزید کرد و فریاد زد: ازن انت یا یزید حیث اخذت علینا اقطار الارض و آفاق السماء فاصبحنا نساق کما تساق الاسارا ان بنا علی الله هوانن و بکا علیه کرامتن و ان ذالک لعظم خطرک عنده فشمخت بانفک و نورت فی عطفک جزلان مسرورا حیث رأیت الدنیا لک مستوسقه و الامور متسقه و حین صفا لک ملکنا و سلطاننا فمهلا مهلا انسیت قول الله تعالی ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهين. زینب کبرا سلام الله علیها بر یزید خروشید و بانگ زد: ای یزید،
آیا اکنون که زمین و آسمان را بر ما تنگ کردی و ما را مانند اسیران به هر سو کشاندی، خیال می‌کنی ما نزد خدا خوار شدیم و تو نزد او عزیز می‌باشی و گمان کردی این نشانه قدر و منزلت تو نزد خداست و با این خیال باد غرور به بینی انداخته و به خود بالیدی و شادمان شدی از این که دیدی دنیا در کمند تو آمده و کارهایت سامان یافته و ملک و خلافتی که از آن ماست در اختیار تو قرار گرفته. آی آهسته تر، آرام تر، آیا کلام خداوند را فراموش کرده ای که فرمود آنان که کافر شدند تصور نکنند اگر به آنها مهلت می دهیم به سود آنهاست، ما به آنها مهلت می دهیم تا بر گناهان خود بیفزایند و برای آنها عذاب خار کننده ای آماده شده است. امن العدل یبن الطلقاء تخدیرک حرائرک و اماءک و سوقک بنات رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سبایا، قد هتکت سطورهن و ابدیت وجوههن تهدو بهن الاعداء من بلد الى بلد و یستشرفهن اهل المناهل والمناقل و یتصفه وجوههن القریب والبعید و الدنی و الشریف، لیس معهن من رجالهن ولی و من حماتهن حمی. ای یزید، ای پسر کفار آزاد شده، آیا این عادلانه است که تو زنان و کنیزان خود را پشت پرده بنشانی ولی دختران رسول خدا را اسیر کرده و به این سو و آن سو بکشانی و در حالی که پرده حرمت آنها را دریده و چهره های آنان را در معرض دید مردم قرار داده ای؟ آنها را توسط دشمنان در شهرهای مختلف بگردانی تا مردم هر کوی و برزن به تماشای آنان بنشینند و افراد دور و نزدیک و پست و شریف به صورتهایشان چشم بدوزند در حالی که مردان آنها همراهشان نیستند تا از ایشان حمایت کنند. آن روز زینب کبرا سلام الله علیها از پی هم با بیانی آتشین و برخواسته از دلی پر درد جملات خطبه غرای خود رو یکی پس از دیگری بیان می فرمود و آتش به دل مرد و زن می زد. و ما رأیتو الا جمیلا، گفتی که قوقا شد به پا، با این دم تو تو لشکر کفر توفان تو دلها شد به پا. زینب کبرا یک جمله گفت و محشر کبرا شد به پا. چقدر با سلابت جناب زینب، زانوی شاه القمر رکاب زینب. چقدر با سلابت جناب زینب، زانوی شاه القمر رکاب زینب. پرچم دین حق شده حجاب زینب، پرچم دین حق شده حجاب زینب. در هر قدم پای علم خوردی قسم، زینب زینب در اوج غم هستی بازم تیغ دو دم. زینب زینب تیغ دو دم زینب. برای منتظران ظهورت این دردنامه چوب خیزران را پایانی نیست.
بیایید و به حق صبوری های عمه‌تان زینب سلام الله علیها به این شب تیر و تار غیبت پایان دهید. برای پایان این شب سیاه دوران غیبت باید دعا خوان ظهور حضرتش باشی. با مصیبت های جد برا زور دعا می کنم تو روزه های کار مادره غریبه دیده براه گریون داه فقط برای بول بدنی که تو قبل گاه آجرک الله امام زمان یا تلو امام زمان آجر